نقش رستم مجموعه‌ای باستانی در زنگی‌آباد واقع در شمال شهرستان مرودشت استان فارس ایران است که در فاصله 6 کیلومتری شمال تخت جمشید قرار دارد. این محوطه باستانی یادمان‌هایی از ایلامیان، هخامنشیان و ساسانیان را در خود جای داده است و از حدود سال 1200 پیش از میلاد تا 625 میلادی همواره مورد توجه بوده است. زیرا آرامگاه 4 تن از شاهنشاهان هخامنشی نقش برجسته‌های پرشماری از وقایع مهم دوران ساسانیان، بنای کعبه زرتشت و نقش برجسته ویران شده‌ای از دوران ایلامیان در این مکان قرار دارند و در دوره ساسانی محوطه نقش رستم از نظر دینی و ملی نیز اهمیت بسیاری داشته است. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال رئال هیستوری خوش اومدید. در این کانال ما در مورد تاریخ ایران بدون تعصب، اغراق و غرض‌ورزی با مطالبی تاریخی و مستند از منابعی معتبر در خدمت شما هستیم. پس اگر به تاریخ ایران علاقه دارید و دوست دارید اطلاعات تاریختون افزایش پیدا کنه، با ما همراه باشید. و اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. کهن‌ترین نقش موجود در نقش رستم مربوط به دوره ایلامه که نقش دو ایزد و ایزدبانو و شاه و ملکه رو به تصویر کشیده. اما سپس در دوره ساسانی بهرام دوم بخش‌هایی از اون رو پاک کرده و نقش خودش و درباریانش رو به جای آن تراشیده. کعبه زرتشت بنای سنگی و برج مانند موجود در این محوطه است که به احتمال بسیار در دوره هخامنشی ساخته شده بود و کاربرد آن تاکنون مشخص نشده است. بر 3 گوشه این بنا 2 کتیبه از شاپور یکم و کتیر نوشته شده است که از نظر تاریخی ارزش بسیاری دارند. 4 آرامگاه دخمه‌ای در سینه کوه رحمت کنده شدند که متعلق به داریوش بزرگ، خشایارشا، اردشیر یکم و داریوش دوم هستند که همه آنها از ویژگی‌های یکسانی برخوردارند. از میان پادشاهان ساسانی اردشیر بابکان نخستین کسیه که در این محوطه سنگ نگاره ای تراشید. وی در حال دریافت حلقه قدرت از دست اهورامزدا به نقش کشیده شده است. پس از وی نیز شاهان ساسانی صحنه‌های تاجگذاریشان یا شرح نبردها و افتخاراتشان را بر سینه کوه نقش کردند. اینکه اردشیر و پسرش شاپور یکم نقش برجسته‌هایی را در کنار نقش برجسته‌های همتایان هخامنشی خود در نقش رستم تراشیده‌اند، احتمالاً نشان از راهبردی فرهنگی و سیاسی در پیروی از گذشته داشته است. نقش رستم در شمال مرودشت و در فاصله 6 کیلومتری از تخت جمشید بر دنباله کوهی که مردم محلی آن را حسین کوه می‌خوانند واقع شده است. در گذشته نام این مکان 3 گنبدان یا 2 گنبدان بوده است که در میان مردم منطقه به نام‌های کوه حاجی آباد، کوه استخر یا کوه نفشت نیز خوانده می‌شد و احتمالاً نام نقش رستم پس از آنکه ایرانیان میان رستم، پهلوان شاهنامه و سنگ‌نگاره‌های شاهان ساسانی ارتباط برقرار کردن به این مکان داده شده. اما کتزیاس از آن به نام کوه 2 گنبدان یاد می‌کند و می‌گوید کالبد پادشاهان ایران را به پارس برده در کوه 2 گنبدان به درون آرامگاه می‌گذاشتند. داریوش فرمان داد تا در کوه 2 گنبدان آرامگاهی درآورند. این کار چنان که خواسته وی بود انجام شد. دیودور سیسیلی نیز آرامگاه‌های نقش رستم را اینگونه یاد کرده است که راهی برای ورود به آرامگاه‌ها نبوده و تابوت را با اسبابی به درون مقبره وارد می‌کردند. دیوید استروناخ بر این باور است که سازه‌های هخامنشی در پاسارگاد و نقش رستم می‌توانستند تأثیرپذیرفته از هنر اورارتویی در نیایشگاه‌های برج‌شکل اورارتو باشند. اما هایت ماریکوخ باورمند است که شکل آرامگاه‌های هخامنشی در نقش رستم کاملاً ابتکاری و زاده نوآوری داریوش بزرگ بوده است. نقش رستم برای نخستین بار در سال 1923 میلادی 1302 خورشیدی توسط ارنست هرتزفلد بررسی و کاوش شد. هرتزفلد دیواره بیرونی سازه‌های دژگونه ساخته شده از آجرهای گلین مربوط به دوران ساسانی را بررسی کرد و بقایای برج و باروهایی که در دوره ساسانی برای محافظت از این مکان به دور آن کشیده شده بود را از خاک بیرون آورد. همچنین این محوطه در چندین فصل در میان سالهای 1936
تا 1939 میلادی مورد کاوش گروه مؤسسه خاورشناسی دانشگاه شیکاگو به رهبری اریک فریدریش اشمیت قرار گرفت و آثار مهمی همچون نسخه پارسی میانه کتیبه شاپور و برخی از سنگ‌نگاره‌های مدفون از دوره ساسانی در خلال این کاوش‌ها یافت شد. کهن‌ترین نقش موجود در نقش رستم مربوط به دوره ایلام است که سپس بهرام دوم آن را محو کرد و نقش خود و درباریانش را جایگزین آن نمود. اما اندکی از نقش پیشین سالم مانده است و میتوان آن را با توجه به نقش برجسته کورنگان تا حدودی باز شناخت. آنچه که از این نقش باقی مانده دو ایزد و ایزدبانو را نشان می‌دهد که بر روی تختی که پایه‌های آن به صورت مارهای پیچیده است نشسته‌اند و در سمت راست و چپ آنها اشخاص دیگری ایستاده‌اند. در تصویر سمت راست پیکر کامل مردی با ریش و موی بلند نقش شده که کلاه گردی به سر دارد و با یک بند آن را بسته است و ردای بلندی به تن دارد. این مرد به حالت احترام دستهایش را به سینه گذاشته و رو به خدایی دارد که نقشش محو شده است. درباره پیشینه و تاریخ این نقش عقاید مختلفی وجود دارد. ارنست هرسفلد و هایت ماریکوخ قدمت آن را مربوط به 4000 سال پیش می‌دانند. اما شاپور شهبازی معتقد است که شکل کلاه پادشاه و تاج ملکه همانند نقوشی هستند که تاریخشان حدود 800 تا 600 سال پیش از میلاد است و از سوی دیگر تخت ایزد و ایزدبانو که به شکل مار است همانند نقش برجسته کورنگان به حدود 1200 سال پیش از میلاد باز می‌گردد. بنابراین نگاره‌های ایلامی نقش رستم در دو دوره متفاوت کنده‌کاری شده‌اند. عیسی بهنام نیز تاریخ این نقوش را حدود 1200 پیش از میلاد می‌داند. در سمت چپ تصویر اثر شخص دیگری قابل تشخیص است که تاجی کنگره‌دار بر سر نهاده و چهره ظریف و بیریشی دارد که زن بودن وی را نشان می‌دهد. این دو شخص را شاه و ملکه می‌دانند که در پیشگاه ایزد و ایزدبانو در حال نیایش بودند. از نقش ایزد و ایزدبانو اثرات اندکی به جای مانده اما قابل تشخیص نیست. اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. کعبه زرتشت نام بنای سنگی چهارگوش و پله‌داری است که فاصله آن تا کوه 46 متر است و دقیقاً روبروی آرامگاه داریوش دوم قرار دارد. جنس مصالح این بنا از سنگ آهک سفید و بلندی آن با احتساب پله‌های سه‌گانه به 14 متر میرسد و تنها یک در ورودی دارد. دری دو لنگه‌ای و بسیار سنگین که جای پاشنه‌های پایینی و بالایی هر لنگه در سنگ کنده شده و به خوبی معلوم است. این درگاه به وسیله پلکانی 30 پله‌ای از جنس سنگ به درون اتاقک آن راه می‌یابد. این بنا در دوره هخامنشی ساخته شده و از نام آن در آن دوران اطلاعی در دست نیست. اما در دوره ساسانی به آن بنخانک گفته می‌شده و اصطلاح کعبه زرتشت در دوران اخیر و از حدود قرن 14 میلادی به این بنا گفته شده است. کاربرد بنای کعبه زرتشت همواره مورد مناقشه باستانشناسان و پژوهشگران بوده است و دیدگاه‌ها و تفسیرهای گوناگونی درباره کاربرد آن ذکر شده است. اما چیزی که تفسیر آن را دشوارتر هم می‌کند وجود بنای مشابهی در پاسارگاد است که هر احتمالی را باید با شرایط آن نیز سنجید و تفسیر مشابهی برای هر دو در نظر گرفت. برخی از باستانشناسان این بنا را آرامگاه دانسته‌اند و برخی دیگر مانند رومن گریشمن و اشمیت گفتند که کعبه زرتشت آتشگاهی بوده است که آتش مقدس را درون آن قرار می‌دادند و در هنگام انجام تشریفات مذهبی از آن استفاده می‌کردند. گروه دیگری از جمله هنری راولینسون و والتر هنینگ باورمندند که این بنا گنجخانه و محل نگهداری اسناد دینی و اوستا بوده است. گروه اندکی هم این بنا را پرستشگاه آناهیتا می‌دانند و باور دارند که مجسمه این ایزدبانو در کعبه زرتشت نگهداری می‌شده است. شاپور شهبازی بر آن است کعبه زرتشت یک آرامگاه هخامنشی بوده است که در دوره ساسانی از آن به عنوان مکانی همانند گنجخانه اسناد دینی استفاده کردند. بر بدنه شمالی، جنوبی و خاوری این برج 3 کتیبه به 3 زبان پهلوی ساسانی، پهلوی اشکانی و یونانی در دوره ساسانیان نوشته شده است که یکی به شاپور یکم ساسانی
و دیگری به موبد کارتیر تعلق دارند و چنانکه والتر هنینگ گفته است این کتیبه ها مهمترین سند تاریخی از دوره ساسانی می باشند. ساختمان کعبه زرتشت از دید تناسب اندازه ها، خطوط و زیبایی خارجی بنای زیبایی است که از نظر اصول معماری نمی تواند مورد ایراد قرار گیرد. شاهان هخامنشی پس از داریوش بزرگ آرامگاه‌هایشان را بر دیواره‌های کوه ساختند که به ترتیب زمانی متعلق به داریوش بزرگ، خشایارشا، اردشیر یکم و داریوش دوم هستند. با آنکه روش سنگ‌تراشی سازندگان بنا برگرفته از تمدن اورارتویی است، پیکره و گستره نمای بیرونی آرامگاه‌های هخامنشی و ویژگی‌های درونی آنها حاصل نوآوری و خلاقیت داریوش بزرگ بوده است و هیچ نمونه همانندی برای آن در خاور نزدیک، مصر یا یونان پیدا نشده است. تنها چند گور صخره‌ای در شمال غربی ایران و کردستان عراق یافت شده که مدت‌ها به عنوان گور مادی و الگوی کار داریوش پنداشته می‌شد. اما اینک روشن شده که این آرامگاه‌ها برگرفته از آرامگاه داریوش بودند. داریوش و جانشینانش آرامگاه‌های در سنگ کنده شده فراهم می‌آوردند و پس از آنها در دوره‌های آینده نیز این روش کمابیش به صورت‌های گوناگون رواج پیدا کرد و تا زمان آل بویه سده دهم میلادی ادامه یافت. چنانکه آرامگاه‌های پادشاهان آل بویه در کوه‌های اطراف ری نزدیک تهران هم از این دست آرامگاه‌های در سنگ درآورده شده‌اند. آرامگاه داریوش بزرگ در بلندای 26 متری از تراز زمین جای گرفته است و سنگ نبشته‌ای در این مزار تعلق گورگاه را به داریوش یکم ثابت می‌کند. داریوش بزرگ در سال 486 پیش از میلاد درگذشت و در این آرامگاه که در دل کوهی سنگی تراشیده بود جای گرفت. وی در سال 522 پیش از میلاد به تخت نشست و پس از 36 سال پادشاهی و در سن 64 سالگی درگذشت. گویا داریوش ساخت آرامگاه خود را همزمان با ساخت کاخ آپادانای شوش و تخت جمشید در سال 519 پیش از میلاد آغاز کرده و ساخت آن روزگاری پیش از مرگش پایان یافته بود. پیکره و گستره نمای بیرونی آرامگاه و ویژگی‌های درونی آن همگی ابتکار و سراسر نوآوری داریوش است. آرامگاه خشایارشا در فاصله 100 متری شرق و شمال شرقی آرامگاه داریوش بزرگ و به شکل صلیب تراشیده شده است. در بخش بالایی صلیب نماد فروهر و ماه نقش شده و در پایین آن خشایارشا در حالی که دستش را به سوی فروهر و آتشدانی که روبرویش قرار دارد دراز کرده به تصویر کشیده شده است. در زیر پای شاه اورنگی قرار دارد که مردم سرزمین‌های گوناگون آن را بر دوش گرفتند. اینها شامل مردمانی از شرقی‌ترین بخش‌های قلمرو پادشاهی در هند و سغد تا غربی‌ترین آنها در مصر و لیبی می‌شوند. آرامگاه اردشیر یکم در فاصله 37 متری سمت چپ آرامگاه داریوش بزرگ و به شکل صلیبی به ارتفاع 22 متر تراشیده شده است. ویژگی‌ها و نمای عمومی آرامگاه همچون آرامگاه داریوش و خشایارشا است، اما درون آرامگاه به تقلید از آرامگاه داریوش کنده شده و 3 اتاقک دارد، اما تفاوت‌های عمده‌ای آشکار است. علت انتساب این آرامگاه به اردشیر یکم آن است که ریزه‌کاری‌ها و ویژگی‌های دوره داریوش بزرگ و خشایارشا را ندارد و باید پس از دوره خشایارشا باشد. در زیر آرامگاه اردشیر سنگنگاره نبرد هرمز دوم قرار دارد. آرامگاه داریوش دوم در فاصله 33 متری سمت جنوب غربی آرامگاه اردشیر یکم و به شکل صلیب کنده شده و نمای عمومی آن همچون دیگر آرامگاه‌های نقش رستم است. این آرامگاه دقیقاً روبروی بنای موسوم به کعبه زرتشت قرار دارد که 45 متر دورتر از آن برپای است. نمای بنا از بیرون به شکل معمول آن در دیگر آرامگاه‌ها ساخته شده، اما چهره شاه به سختی آسیب دیده و امکان مقایسه آن با چهره دیگر شاهان وجود ندارد. درون آرامگاه تقریباً شبیه آرامگاه اردشیر یکم است. در بخش پایین این آرامگاه سنگنگاره نبرد شاپور دوم در دوره ساسانیان کنده شده است. علت انتساب این آرامگاه به داریوش دوم آن است که پس از آرامگاه اردشیر قرار دارد و خصوصیات آن را تکرار کرده. بنابراین از لحاظ تاریخی هم باید پس از آن باشد. سپاس از همراهیتون که تا پایان ویدیو با ما همراه بودید.
اگر محتوای کانال براتون مفید بود و پسندیدید لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشیم. حمایت شما انگیزه ما رو چند برابر میکنه تا ویدیوهای بهتری را از نظر کیفی و کمی براتون آماده کنیم و به اشتراک بذاریم. بهروزگار و شادکام باشید. تا ویدیوهای بعدی.